سلام خوش اومدید به دومین ولاگ من. امروز قراره با هم دیگه بریم بازار رشت رو بگردیم. میدونم که همیشه بازار رشت واسه همه جذاب بوده و هست، حتی من خودم خیلی دوستش دارم، واقعا حس خوبی بهم میده. واسه همین گفتم شما رو با خودم همراه بکنم، بریم یه کوچولو بچرخیم ببینیم چه خبراست. لطفا همین الان لایک رو بزن تا یادت نرفته، سابسکرایب فراموشی نشه، بزن بریم. نلبسد اسمر چون دیزنی بال بو خسته دیگونه دسته چشم دی بیته چون دی بیته یاد جوانی دیدین دیته میار کوده چندی شلوه بود عروسی خدا شلد و نوه در راس گردن حیفتی مردن کی داغ هرگز نشد بردن کی کل خوصه این کی عروسه هر کی میاره ببر شبات بخوصه من کلا جمله قدیمی رو خیلی دوست دارم، یعنی حس خوب بهم میده. یه سری کتاب فروشی ها هست تو رشت که خیلی حس خوبی داره، یعنی اینطوریه که حتی وقتی میمونم اونجا از بیرون به ویترینش هم نگاه میکنم حالم خوب میشه. حالا میخوام یه تیکش رو واسه شما بذارم، بهم بگید که شما مثل من از دیدنش حس خوب میگیرید یا نه. نیمشت مرم برنج دارم آرزو دارم عروس بیارم دو چرخ سفر دو دشم و دنبر دو چرخ جیبی جیبی تادر مکر میار کده چندی شلوه بود عروسی خدا شلد و نوه yavaş karade مرا کشته کی او ifade. خب ما نزدیک ورودی بازاریم، انقدر گشنه شدیم من بریم ناهار بخوریم. یعنی من اصلا دیگه دلم داره صدا میده. البته الان ساعت 12:20. آره ولی خب هی توی این مسیر بوی سیر و باقالی و زیتون و کباب و اینا بهمون خورده. آره پیراشکی دیگه دارم دیگونه میشم. دقت کردید من تو اون ویدیو قبلی هم گشنه بودم. الان زایه نیست بریم نهار بخوریم؟ نه چون اینجا رشته و همیشه همه گشنه ایم، بنابراین اوکیه. حالا بریم دیگه ببینیم کجا رو پیدا میکنیم. من یکی دو تا لوکیشن مد نظرم بود واسه نهار، ولی خب بیشتر اینطوری هم که اگه همون موقع یه چیزی ببینم خوشم بیاد بیشتر دوست دارم برم تا حالا 100% با برنامه ریزی باشه. نمیدونم شما مثل منید یا نه، نظر شما چیه؟ والا من فقط گوشتم برام فرق نمیکنه. آره
وزمی پشت هر پیر که میانه روی جان لیلی جنگل میانه روی جان لیلی روی می نزدیک پای گیر مدای لالی در جر توش شو بند بزمان مره بکتم جنگل باشون میانه خوره فرزان روی جان لیلی جنگل میانه روی جان لیلی روی به من روی میسری جو دیدو دستم کنار بزن اند بکدای هر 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 گیر گیر اند بکدای هر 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 گیر گیر هر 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 گیر گیر جان لیلی جان لیلی جان لیلی روی فقط به خاطر فوتبال فروختن دارم آقا 60 تومن. یه فکت دیگه هم هست، اینطوریه که یه سری روزا اصلا رو مود خرید نیستم، یعنی یه چیزی که لازم دارم هم حتی دوست ندارم بخرم، نمیدونم چرا، ولی یه سری روزا هم دوست دارم خرید کنم و اون روزا که دوست دارم خرید کنم یهو مثلا 10 تا 12 تا چیز میخرم، حتی ممکنه غیر ضروری باشه. ولی امروز واسه باشگاه هم جوراب میخواستم از این ساق بلندا، رفتیم اونجا یه عالمه جوراب بود نخریدم. بعد دوباره رفتیم یکم بالاتر از این کلاها دیدم، کلاه حسیبیا خیلی مظلوم دوستان، انقدر مدلش خوشگل بود، بعد دوباره اونم نخریدم. اینطوریه. بعد دوباره الان هم توی این مسیر چیزایی میبینم که چند ماه شاید بگم خب اینو بگیرم اونو بگیرم، ولی هیچ کدومش رو نگرفتم. ایشون هم توی این مورد مثل من، ولی خب آره دیگه الان اصلا اون بخرید نیستم. حتی بازارم الان داریم میریم، فکر نکنم که چیزی بخریم، ولی خب داریم میریم چون امروز هم هوا خیلی خوب بود، دوست داشتیم که یکی دو قدم هم بزنیم. پوست پولش بر 400 پنجاه بخوام بفروشم. یه دقیقه نگه به گوش بدم که سر نشین سر به من میجنم جنم. اینجا یه کافه است، به نظرم خیلی کیوت و گوگلیه، قبلا هم دیده بودم ولی خب تا الان نرفته بودیم. آره ببینیم چی داره، منوشو ببینیم. Darkness melts away when I walk with you. The footsteps are alive. The noise of the city disappears into the. خب ما اومدیم اینجا منوشو ببینیم. علیرضا میگه من کباب میخورم، منم احتمالاً یا سمبوسه بخورم یا بابیشکا.
به هم ربطی نداره ولی ترجیح هم واقعیش بست. گزارش لحظه به لحظه با آفرین علیرضا رفت غذاش رو عوض کنه، میگه من با سموسه سیر نمیشم، همون کباب شد. تا اخبار بعدی فعلا. شاید باورتون نشه غذای ما تغییر کرد. من با بیشکار انتخاب کرده بودم نداره، املت اسفناج سفارش دادم دیگه، همینه دیگه، اشکال نداره میخوره. فعلا تا این مرحله پیش رفتیم. توی رشت همه چی با بربری خورده میشه، یعنی نون اصلی بربریه. بالاخره غذاهامون رسید، فقط کباب علیرضا خیلی زیاده. ببین میگم یه ظرف کنسل کردم گفتم سیر نمیشم. ببین یه ظرف بگیر رو ببریم، زیاد میاد. خیلی غذا زیاده نه؟ البته من که با همین هم سیر ما خیلی کم غذا میخوریم ولی دیگه اینا خدای خیلی ستم. حالا ما گفتیم که هیچی نمیخوایم بخریم ولی دیگه توت فرنگی و آلوچه رو بخریم. این توت فرنگیش خیلی خوبه، آلوچه هاش هم خیلی خوبه. کافه دیدیم تو مسیر برگشت به خونه، گفتیم خب یه چایی هم بزنیم و برگردیم. هزار تا تصمیم عوض شده. چایی هم چای محلی لیوانی میخوایم بخوریم. تو هم اینجا هم؟ بله. بیوتی دوزی؟ چی منم میخوری؟ آره بینش هم بهتون نشون بدم. عجب مغازه‌ای دیدیم سر راه. وای من اینا رو داشتم سگا سونی یک. نه من اینو داشتم. کلا خیلی اهل گیم نبودم. هر کس لباس خودش حرف می‌زنه. ببین من خب باشه من اینو داشتم. خب باشه من اینو داشتم، یعنی پسر خالم اینو خریده بود و من خیلی دوست داشتم، منم خریدم. بچه که بودیم اینطوری بودیم دیگه، یکی یکی میخواد میگه یکم باید میخواد. بعد این دستش بود، چقدر اون موقع این واسه گنده و لاکچری و خفن بودن و مسخره است نگاه میکنیم بهش. ما ناهارمون رو خوردیم، توفنگی خریدیم، آلوچه خریدیم، یه کم قارچ خریدیم. الان دیگه کار خاصی نداریم، میخوایم بریم سمت خونه. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لطفا یادتون نره سابسکرایب کنید. حتما این ویدیو رو اگر خوشتون اومد لایک کنید. دوستتون دارم، یه عالمه. تا بلگه بعدی، خداحافظ. مريم